بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آموزش نور از راه دور در خدمت شما هستم. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 48 از سوره نحل خواهد بود. با هم گوشیان بسپاریم به تلاوت این آیه و بعد از تلاوت می‌پردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. بله، آیه 48. اولم یرو، میم ساکن بعدش یا اظهار شفوی. را اینجا حکمش استعلاست چون فتحه داره. خلق الله لفظ جلاله حکمش استعلاست چون قبلش فتحه اومده. من شیء نون ساکن بعد شین اخفای حقیقی. شیء یتفیأ تنوین بعدش یا ادغام با غنه. ظلاله های ضمیر مد صله صغراست. و الشمائل مد واجب متصل. سجدا لله تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه. و هم داخرون میم ساکن بعدش دال اظهار شفوی. داخرون خا از حروف استعلاس و را هم حکمش استعلاس چون ضمه داره. داخرون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 48 از سوره نحل. آیه 49 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. بله، آیه 49. ولله لفظ جلاله اینجا ترقیق و نازک تلفظ میشه چون کسره داره. ما فی السماوات الف لام شمسی است و ما فی الارض الف لام قمری. را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاس و داد از حروف استعلاس. من دابت و نون ساکن بعد دال اخفای حقیقی و دابت و دابه اینجا مد لازم کلمی مثقل. مد لازم کلمه مثقل به مقدار 6 حرکت لازمه که مد داده بشه. میگیم مد لازم کلمه مثقل. تنوین بعدش واو ادغام با غنه. دابت والملائکة و ملائکه مد واجب متصل. و هم لا یستکبرون میم ساکن بهش لام اظهار شفوی. لا یستکبرون کاف صفت همس داره و را اینجا حکمش استعلاس چون ضمه داره. لا یستکبرون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 49 از سوره نحل. آیه 50 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یخافون ربهم من فوقهم ویفعلون ما یؤمرون. بله، آیه 50 از سوره نحل. یخا، نگاه کنید اینجا خا و الف چگونه تلفظ. یخا، یا
وقتی که یا میخوایم تلفظ کنیم دهان از هم باز میشه، یا خو، ولی خا که رسید و الف دهان جمع میشه. یخافون ربهم، را حکمش استعلاست. میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. من فوقهم، نون ساکن بهش فا اخفای حقیقی. میم ساکن بعدش واو اظهار شفوی. ما یؤمرون، را حکمش استعلاشون ضمه داره. ما یؤمرون مد عرض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 50 از سوره نحل. آیه 51 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. بله، آیه 51. و قال الله، اینجا دقت کنید روی قال الله، قاف و الف. قاف از حروف استعلاست و الف هم ما همیشه گفتیم که تابع حرف ما قبلشه. حرف ما قبل اگر از حروف استعلا باشه الف هم حکم استعلا به خودش میگیره، میگیم قا. دقت کنید دهان پر میشه و الف هم همراه قاف غلیظ طرف. و قال الله و لفظ جلاله هم استعلاست چون قبلش فتحه اومده. و قال الله لا تتخذوا، لا تتخذوا، خا از حروف استعلاست. تتخذوا، لا تتخذوا مد جائز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. الهین اثنین، الهین اثنین، دقت کنید روی الهین اثنین اینجا الف وصله. اگر روی اثنین توقف بکنیم بگیم الهین اثنین، میشه مد عرض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اما اگر بخوایم عبور بکنیم مد طبیعی میشه، میگیم لا تتخذوا الهین اثنین انما، الهین اثنین انما، لا تتخذوا الهین اثنین انما. نون تشدیددار 2 حرکت غنه میدیم. اله واحد، تنوین بعدش واو ادغام با غنه. اینجا روی واحد هم اگر توقف بکنیم میگیم واحد، انما هو اله واحد. با سکون دال و دال قلقله میخواد، مد طبیعی میشه واحد. ولی اگر بخوایم عبور بکنیم انما هو اله واحد فإیای فارهبون، واحد فإیای فارهبون، تنوین بعدش فا اخفای حقیقی. فارهبون، را ساکن قبلش هم ساکن قبلش فتحه اومده، حکمش استعلاست. فارهبون، نمیگیم فارهبون. فارهبون مد عرض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 51 از سوره نحل. آیه 52 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. بله، آیه 52. وله ما فی السماوات، های ضمیر مد صله صغراست. از سماوات الف لام شمسی، الارض الف لام قمری. را هم گفتیم حکمش استعلاست چون ساکن قبلش فتحه اومدیم. وله الدین، الدین الف لام شمسی است. واصبا، اینجا اگر توقف کردیم گفتیم واصبا، میشه مد عوضی از تنوین. ولی اگر بخوایم عبور بکنیم وله الدین واصبا افغیر الله تتقون، واصبا افغیر الله، تنوین بعدش همزه اظهار حلقی.
افغیر الله افغیر. غین از حروف استعلا است و را هم حکمش استعلا چون فتحه داره. لفظ جلاله هم حکمش استعلا چون قبلش فتحه اومده. افغیر الله افغیر الله تتقون. تتقون مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 52 از سوره نحل. اما آیه 53 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. بله، آیه 53. وما بكم من نعمة. وما بكم من نعمة، میم بعدش میم ادغام شفوی. من نعمت، نون ساکن بعدش نون ادغام با غنه. نعمت فمن الله، تنوین بعدش اخفای حقیقی. فمن الله لفظ جلاله حکمش استعلا چون قبلش فتحه اومده. ثم اذا مسکم، میم تشدید دار 2 حرکت غنه میدیم. مسکم الضر الف لام شمسی. ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و را هم حکمش استعلا چون ضمه داره. فالیه تجأرون. تجأرون، جیم اینجا قلقله میخواد چون ساکنه. تجأرون. را حکمش باز استعلا چون ضمه داره. تجأرون مد عرض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 53 از سوره نحل. آیه 54 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: ثم اذا كشف الضر عنكم اذا فريق منكم بربهم يشركون. بله، آیه 54. ثم میم تشدید دار 2 حرکت غنه میدیم. اذا کشف الضر الف لام شمسی. ضاد از حروف استعلا، را هم حکمش استعلا چون فتحه داره. عنکم، نون ساکن بهش کاف اخفای حقیقی. عنکم اذا، میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. فری اینجا را ترقیق است چون کسره داره. فریق منکم. قاف از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. تنوین بعدش میم ادغام با غنه. منکم، نون ساکن بهش کاف اخفای حقیقی. منکم بربهم یشرکون، میم ساکن بهش با اخفای شفوی. بربهم، برب نمیگیم برا. را اینجا استعلاست چون فتحه داره. بربهم یشرکون، میم ساکن به چیا اظهار شفوی. یشرکون را ترقیق است و یشرکون مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 54 از سوره نحل. آیه 55 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: لیکفروا بما آتیناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. بله، آیه 55 از سوره نحل. لیکفروا کاف صفت همس داره و را حکمش استعلاست. بما آتیناهم، مدی که در بما هست مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن بعد میخواد. آتیناهم مد بدل هست به مقدار 2 حرکت کشیده میشه. اگر توقف کردیم میگیم بما آتیناهم، مد طبیعی میشه دیگه با سکونی میم. اگر عبور بکنیم بما آتیناهم فتمتعوا، میم ساکن بهش فا اظهار شفوی. فتمتعوا فسوف تعلمون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد. اینم از احکام آیه 55 از سوره نحل. آیه 56 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وَيَجْعَلُونَ لِمَا لَا يَعْلَمُونَ نَصِيبًا مِّمَّا رَزَقْنَاهُمْ
تالله لتسألن عما كنتم تفترون. بله، آیه 56 از سوره نحل. و یجعلون جیم اینجا قلقلی میخواد چون ساکنه. لما لا یعلمون مد طبیعی همش. نصیبا مما، صاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، تنوین بعدش میم ادغام با غنه و میم تشدید دار دو حرکت غنه میدیم. رزقناهم، را حکمش استعلاء است و قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و قلقله هم میخواد چون ساکنه. رزقناهم. اگر توقف کردیم اینجا با سکون میم بخوایم عبور بکنیم، میم ساکن بهش تای دو نقطه اظهار شفوی. تالله لفظ جلاله حکمش استعلاء چون قبلش فتحه اومده. لتسألن نون تشدید دار دو حرکت غنه میدیم و میم تشدید دار همچنین. کنتم نون ساکن بهش تای دو نقطه اخفای حقیقی. کنتم تفترون میم ساکن بهش تای دو نقطه اظهار شفوی. تفترون را هم حکمش استعلاء و تفترون مد عرض دو سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 56 از سوره نحل. آیه 57 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و یجعلون لله البنات سبحانه و لهم ما یشتهون. بله، آیه 57 از سوره نحل. و یجعلون جیم اینجا قلقلی میخواد چون ساکنه. و یجعلون لله لفظ جلاله ترقیق است، نازک تلفظ میشه. لله البنات الف لام قمری. سبحانه سبحانه با اینجا قلقلی میخواد چون ساکنه. سبحانه و لهم های ضمیر مد صله صغرا. اینجا دقت کنید روی سبحانه توقف نمی کنیم. روی های سبحانه یک لام کوچکی گذاشته شده و این دلالت بر اینه که اینجا توقف ممنوع است. و یجعلون لله البنات سبحانه و لهم ما یشتهون. و لهم ما یشتهون میم ساکن بعدش میم ادغام شفوی. یشتهون مد عرض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. پس روی سبحانه توقف نمی کنیم، عبور میکنیم. و یجعلون لله البنات سبحانه و لهم ما یشتهون. اینم از احکام آیه 57 و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این درس تا اینجا مورد توجه و استفاده شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما یاران رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.